هر کسی صدای یکی رو دوست داره، بهترین صدا صدای مادره، صدایی که دق میده یه عالمو، صدا خستگی پای مادره. مادرم چند روزیه که ناخوشه، کجا فکر میکردم اینجوری بشه، انگاری تیری به قلبم میخوره وقتی دست مادرم تیر میکشه. پاشو از تو بسترت برا دل خوشی من، چند دقیقه را برو، مادرم منم هستم. همه دردمو میریزم تو خودم، چون که قول دادم نفهمه هیچ کسی، از تموم کوچه ها بدم میاد، انگار هیچ وقت به خونه نمیرسی. هر دم و آخه برم به کی بگم، رو کدوم شونه بذارم سرم، روزگارم مثل شب شده آخه